امروز جمعه 6 دسامبر 16 آذر ماه در خدمتتون هستم. بریم ببینیم بیت کوین بالای 100,000 دلاری تبریک داره یا نداره. خیلی جاها من مثلا میدیدم که تبریک میگن. خب قاعدتا یه اتفاق بزرگی بعد از تقریبا 11 سال که بیت کوین از 100 دلار رسید به 100,000 دلار. 11 سال طول کشید تا این قیمت رو به خودش ببینه. خب خیلی جاها تبریک میگن. به نظر من خبر واقعا مثبتی هم هست، ولی به شخص خودم تا زمانی که اون بازدهی که میخوام و نتونم بگیرم تبریکی نمیگم به کسی یا به خودم، یا اگه نتونم واسه شماهایی که دارین تحلیل منو میذارین، وقتتون رو دارین میذارین که تحلیل منو ببینین، من اگه نتونم جوری تحلیل کنم و پوزیشن بهتون بدم که نتونید سود کنین، پس نمیتونم تبریک بهتون بگم. پس هر کسی که دوست داره بگه بیت کوین 100,000 دلاری مبارکش باشه. اتفاق واقعا بزرگیه، حتی واسه اینکه روحیه آدم عوض بشه و تو این مدت که خیلی همه حواسا سر اینه که چیکار کنیم، چی بخریم، چی بفروشیم، چجوری هول کنیم، چجوری سبد جمع کنیم، یه حواس پرتی نیم ساعته یه ساعته میتونه خیلی ما رو به جلو حرکت بده. پس بیت کوین 100,000 دلاری مبارک الان که بالاخره اومدیم زیرش، ولی خبر واقعا خبره مثبت و خوبی بود. من دیروز به خاطر شرایطی که داشتم نتونستم واسهتون تحلیل بگیرم. خیلی سعی کردم تا عصری یا شبی هم تحلیل بیت کوین واسهتون بگیرم، ولی خب واقعا نشد. امروز حالا تحلیل واسهتون میگیرم. تایم هفتگی، کندل هفتگی ها میخوایم بررسی داشته باشیم با هم. چین و شوکارد خطوط سعودی بعد از این حرکتی که بیت کوین زد، شیب خطوط هم سعودی شد. همگی خطوط و همگی اجزا با هم شیبشون سعودی شد. یه کوچولو باز هم میگم این فاصله زیاده، یعنی بالایی که زد، من با این حال که انقدر دوست داشتم، خیلی واقعا اتفاق بزرگی بود، ولی این فاصله زیاده. 35%، 36%، 40% فاصله هست بین اجزا و کندلا. من انتظار اصلاح همچنان دارم که بخواد مثلا یا اجزا بهش برسن یا اینجا یه وایسادنی انجام بده، یه اتفاق باید بیفته. به نظر من میتونم نیفته، یعنی حالا این دید منه، این تحلیل منه. این کلیاتی که من میتونم توی هفتگی ببینم. یه چیز دیگه هم در نظر بگیریم. ما الان 98,000 تاییم، از اینجا تا 100 و تقریبا 4,000 تا ما 6,000 دلار حرکت داشتیم، ولی چند درصد بوده؟ 6% فقط حرکت کردیم. یعنی یه توی زمانی که روندار هست بازار، این 6% مثلا یه کندل یه ساعت هست. همچین اتفاق بزرگی هم نیفتاده. واسه هم میگم تبریک آنچنانی خود بیت حداقل واسه من نداره. چرا؟ آلت کوینات خیلی تبریک دارن. آلت کوینات واقعا تبریک دارن که مثلا بخوایم بگیم که سود 50%، 100%، خود بیت 10% رفته. گرس بود، سند بود، این کوین ها بیشتر حرکت کردن، نزدیک 20% حرکت داشتن. پس تمرکز الانمون بیشتر روی آلت کوین ها باشه که با حرکت سودی بیت، دامیننس بیت هم سودی میشه، خود آلت کوین ها موقعیت بهتری میتونن بدن. میرم تحلیل دامیننس هم واسهتون میذارم انتهای این ویدیو. فعلا ما داریم میبینیم که همه چیز سودیه. من انتظار وایسادن یا اصلاح دارم. این اصلاح میتونه یا قیمتی باشه یا زمانی. هیکناشی همه چیز سودیه. حتی اون اصلاحی که من اینجا انتظار دارم هیکناشی حتی نشونم به من نمیده، ولی اصلاح زمانیه رو چرا میتونه نشون بده؟ به خاطر شرایط بالایی که داره. روزانه بخوام نگاه بندازم، ADXش تقریبا صاف شده. ما خوردیم به خط قرمز تحلیل زمانی یک روزه ما 52. اینجا میبینیم که دقیقاً در این روندی که بوده یه دونه کندل قرمز زده شده. این میتونه تحلیل زمانی باشه. یه دونه کندل هم نگاه کنید چی بوده، این کندل بوده. نگاه کنید چه تحلیل زمانی ایچیموکو هم واقعا میتونه بعضی مواقع 90%، 80% قوی عمل کنه. این کندله که انقدر شده رو به بالا داره، انقدر ریجکت شده که کندلی بوده که 100,000 و 105,000 رو به ما نشون داده، دقیقاً خورده تحلیل زمانی ما. یعنی ما پیش بینی می‌کردیم که یه اتفاقی اینجا تو این کندل بیفته و پیش بینیمون هم درست اومده. 105,000 تا رو بهمون نشون داد و بعدش هم ریخت تا 91,000 تا، همه رو هیجانی کرد، فومو کرد و کلی اتفاقات بعد و قبلش که افتاد. فعلا توی روزانه دیدی که من میتونم مثال بهش بگیرم اینه که کندلا دارن تقریبا رنج میزنن، یه حالتی ها دارن به خودشون میگیرن تا زمانی که یا تنکانسن و کیجنسن بیان با هم کراس انجام بدن، یا بیان اینجا فلشن و رو به بالا کندلا را پوش بدن، حرکت بدن که سود بیشتری داشته باشیم. فعلا اینجا که بیسی داشتیم، خطوط رفته، ابرم رفته، 63 93 نرفته. من انتظار دارم که 60 که اینجاست، 93 هم بیاد ردش کنه، رو به بالای حرکتی داشته باشه. فاصله زیاد شده، همچنان توی روزانه ما این فاصله رو داریم میبینیم. با تحلیل با استراحت زمانی
کندلا بیان به اینجاها برسن و بعد حرکت رو به بالا داشته باشن، بهترین اتفاقی که میتونه واسه ما بیفته و موقعیت‌های به شدت خوبی ما میتونیم اگه این سناریو برقرار بشه روی آلتکوین و یا خود بیت بگیریم. اگه همچین اتفاقی بیفته بعد از شکست همینجا، یعنی همین 100,000 تا، ما تا اینجا یه تارگتمونه 11% و تارگت بعدیمون هم اینجا 130% میتونه باشه. این اتفاقی که میتونه واسه ما رقم بخوره. 4 ساعته بخوایم بریم یه نگاه بندازیم، اینجا جایی بود که من گفتم که این یه شکست فیکی انجام شده، دیر یا زود برمیگرده. اینجا رفتیم بالا، اینجا هم یه شکست فیک دیگه حالا میتونستیم بگیم، اینجا دیگه فیل شد، اومد پسش گرفت. نگاه کنید چقدرم خوب پسش گرفت. یه لول اینجا داشتیم، اینجا داشتیم، اومد قشنگ یه شادو زد، پسش گرفت و دیگه سناریومون رو انجام داد. پس من اینجا رو میتونم در نظر نگیرم کلا، یعنی مثلا اگه میشد چشم اینجا رو فقط خاموش کرد، چشم اینجا رو فقط خاموش کرد، من اینجا رو کلا در نظر نمیگرفتم و میگفتم که این یه روندی بوده که اینجا برقراره و همچنان هم تو همین باکس کوتاه مدت 4 ساعته این رونده هست و هیچ تغییری نکردیم، چون یکم میاد شکل رو به هم میریزه، هم اجزا هم خود چارتو در نظر نگیریمش میتونه بهتر باشه، چون داده آنچنانی هم نمیده، اومد رفت بالا اومد پایین. خب چه دیریا بهم مونده. حتی ADXش هم واسه من بی معنیه، فقط لولای منو خراب میکنه. 4 ساعته رو بخوام بهتون بگم که الان موقعیت چجوریه، شکلش درستابی نیست، واقعا نمیفهم موقعیت درستابی بهتون بدم. برم 2 ساعته ببینم میتونه. تو 2 ساعته باز هم شکل درستابی نداره. اینجا تقریبا چند درصده؟ از 91,000 تا 97,000 تا 6% شادو زده، یعنی 6% قیمت ریخته، 6% هم بالای شادو زده. اینجا هم فلت شدن. اینجا یه بیس یا حداقل میتونیم بگیم که داریم که کندلا الان دارن بهش حمایت میشن و رو به بالا میرن. حداقل اینجا یه پوینت مثبتی میتونه واسه ما باشه. من برم این لولم بعداً پایینتر واسهتون درست کنم. 2 ساعت هم دیدی بهم نمیده، هرچی میبریم پایینتر خب دیدمون کمتر میشه. اینجاها من بیام لول پیوت پوینت رو روشن کنم، بعد لولی که بهتون داده بودن که موقعیت رو روی بیت کوین باز کنید اینجا برقرار میشه که اگه از دستش دادید دیگه نمیتونید موقعیت بهتری رو بگیرید، چون واقعا موقعیت خیلی خوبی بهتون داده بودم، فرصت عالی بوده واسه باز کردن پوزیشن. تو 5 دقیقه 15 دقیقه شما راحت میتونستید یه درصد خوبی از خود بیت بگیرید، با این حال که اینم اینجا و اینم درست کنم. تعداد خطوط خب اینجا که داریم نوسان انجام میدیم و اولین بارم هست که داریم شکل میدیم چارتو، بالا 100,000 تا خب ما نداشتیم، قاعدتا یکم زیاد میشه، ممکنه گیج کننده بشه واسهتون. من تو 15 دقیقه باید داشتم، واقعا معذرت میخوام، من برم 15 دقیقه اینو واسهتون بذارم. البته آنچنان تغییری هم نداره، توی فاصله آنچنان تغییری هم ندارم با هم، به غیر از آر 3 مون که یکم بالاتره و آر 1 مون که اینجاست، آر 2 مون هم که اونجا، آر 3 مون شاید فاصله زیادتر شده. درست. خب واسه یک ساعت ما اینجا بعد از شکست این منطقه که داشتیم، من میتونم اینو حتی بالاتر بیارم بذارم الان یه آپدیت اینجا. خب اینجا هست بذارم اینجا باشه. ما اینجا توی 15 دقیقه بهتون لول داده بودم که بعد از شکست اینجا دنبال موقعیت باشید. اومد اینجا شکست، شما میتونستید همینجا یه پوزیشن باز کنید، ولی خب استاپ خوبی نداشتید. بعدا به من استاپ نمیداده. بذار 5 دقیقه رو برم ببینم. استاپ توی 5 دقیقه شب میداده. تو 5 دقیقه هم خیلی آنچنان استاپ خوبی نبوده، ولی بعد از اینجا این سقفه خیلی میتونسته خوب باشه. یعنی اگه اینجا رو نمیگرفتید میتونستید اینجا با این استاپ تقریبا لول پیوت پوینت هم داشتید دیگه، سقف و کانال هم داشتید، همه چیز با هم برقرار بوده. تا اینجا ریسک ریوارد 3 را بگیرید. من پاک می‌کنم 4 شلوغ نشه، ولی این موقعیت بوده که بهتون دادم، اگه نگرفتید از دستش واقعا دادید. اینجا کانالی هم بود که ما کشیدیم، در ما اینجور چنگال هم میشه در نظرش گرفت. من امتدادش هم بدم تا اینجاها. اومدیم اینجا کانال شکستیم، یه فیک تور انجام دادیم، رفتیم خوردیم به سقف کانال و دوباره ریجکت شدیم و الان زیرشیم. میتونیم همینجا دوباره ریجکشن رو پایین حرکت کنیم، لولامون هم زیاده، خیلی هم زیاده. میتونیم هم نه از همینجا پاشن رو بالا دوباره حرکت بکنیم. پس فعلا واسه ما
به نظر من اینجاها موقعیت خوبی ها نمیده. حداقل یه روز صبر کنی بهتره. من خودم میگم چون دیروز به شدت کار داشتم نتونستم حتی تحلیل بگیرم. شب اومدم 4 تا واسه خودم بررسی کردم، ولی چون نتونستم پشت لپتاپ بشینم و موقعیت ها بگیرم، پس امروز هم سعی میکنم تا موقعیت بهتری رو بهم بده، چون الان شکل چارت واقعا درست نیست. من حداقل یکم به اینجا میخوام ببینم یکم اون حالت چارت واسه من باید درست بشه تا دنبال موقعیت باشم. اینجا من اینا پاک میکنم. یه بیس مهمی داریم بالاخره اینجا واسمون مشروط هست، ولی بذار نگهش دارم. یه موقع هفتگی عوض شد بعد اینجا چیز میشه. اینو من پاک میکنم واسهتون که اینجا اومده دیگه شادو زده دیگه، تقریبا اعتبارش از بین رفته. فقط با یه خط زرد، با یه خط زرد اینجا رو مثلا واسه خودمون مشخص میکنیم. اینجا هم که یه بیسی بوده که الان داریم تستش میکنیم. پس فعلا واسه لانگمون موقعیت لانگ بخوام بهتون بدم، بعد از اینجاها که توی 5 دقیقه من برم اینجا، بعد از همین سقف و کفه، یعنی بیایم دوباره وارد کانال شیم، میتونه موقعیت لانگ خوبی باشه واسه ما. و واسه شورت هم اینو من در نظر نگیرم، اینجاها میتونه موقعیتش خوبه واسه ما باشه. همین باکس، همین خط آبیه، به شرط اینکه حالا اون شرایط کلی برقرار باشه دیگه. ما میبینیم ایندکس داره رو پایین حرکت میکنه، از این ورم همینطور یه حجم زیادی یا خوردیم دوباره داریم رو پایین حرکت میکنیم. از طرف دیگه اینجا هم ظاهر اصلا خوب نیست. پس این موقعیت رو اگه برقرار کنه، چینش و کارت خطوط درست باشه، نسبت کندلا درست باشه، فاصله درست باشه. الان فاصله هم خوب نیست. اینجا اصلا خطوط صاف شدن، یه بیسی واسه ما شکل دادن. تنکانسن یه حرکت عجیبی داره میزنه، اسپن بی فلته، اسپن آ داره با یه شیب زیادی، هم شکلی اجزا رو اصلا واسه ما شکل داده با تنکانسن، اسپن آ و تنکانسن. اینجا میتونه بیاد همچین حرکتی یا این جفتشون با هم بزنن، کلا بیان سعودیشن، مثلا بخوان یه حرکت اینجوری بزنن، کندلا هم بیان از اینجا ردشن و رو بالا حرکتشون رو داشته باشن. اگه از اینجا ردشن که عالیه، اینجا که نمیتونن ردشن، انقدر که کلفت بعدش مثلا درست نیست، مگر اینکه رنج بزنن بیان از اینجاها ردشن. شرایط کلی مثبت. این صعود بیت کوین هم به خاطر اخباری بود که اومد روی حوزه کریپتو. بعد از این صعودش ما دیدیم که ارزش بازار بیت کوین به 10مین دارایی بزرگ جهان رسیده. یعنی بعد از حالا چین، آمریکا، یورو، جی پی وای، جی بی پی و حالا کارنسی های دیگه، ما داریم میبینیم که بالاتر از دلار استرالیا، بالاتر از برزیل، بالاتر از سی اچ اف، اینا رو که مهمترن بهتون میگم، ما داریم میبینیم که بیت کوین 10می در لیست ما قرار گرفته. از طرف دیگه توییت ترامپ ما میتونیم ببینیم که ترامپ توی ایکس یا همون توییتر سابق اومده $100,000 شدن بیت کوین به هوادارانش و کسایی که دوست داشتن بیت کوین رئیس جمهور بعدی آمریکا باشه تبریک گفته و با شعار معروف که داره آمریکا رو به عظمت برمیگردانیم، که یه دونه کوین هم هست، کوین فکر زیادی هست، ولی یه دونه کوین اصلا داره به نام ماگا، Make American Great Again، اومده تبریک گفته. این اخباری بود که بعد از حواشی اتفاق افتاد. از طرف دیگه ما صرافی کریپتویی رابین هود رو از قبل میشناختیم. سفر رابین هود به سنگاپور رو دیدیم. شرکت کریپتویی رابین هود گفته که تو سال 2025 خودش رو تو بازار آسیا میرسونه و اونجا میخواد فعالیت خودش رو گسترده کنه و توی سنگاپور حالا میخواد یه اهداف کریپتویی را بندازه. خب این خبر مثبتی میتونه واسه ما باشه. ما مالیات کریپتویی داشتیم، روی کشورهای مختلف دارن قانوناشون رو میذارن. 104,000 تا بیت کوین رو داشتیم. اخبار مهمیه که اتفاق افتاده. و از طرف دیگه ما افزایش قیمت 100% TRX داشتیم که توی کمتر از 24 ساعت اتفاق افتاد. و رئیس جمهور روسیه بیت کوین و ارزهای دیجیتال رو گفته که حمایت میکنه و میخواد توسعه داشته باشه واسه کشورش. اینا خلاصه و کلیات اخباری بود که ما توی کانال تلگرامیمون پوشش میدیم واسه شما. اگه اونجا رو فالو ندارین حتما لینکش توی دیسکریپشن هست، توی کانال یوتیوبمون هست، حتما برید کانال تلگرامیمون رو فالو داشته باشید. اگه فکر کنید که وقت ندارید، فکر کنید که از بازار جا میمونید، حتما اونجا رو فالو داشته باشید. چرا انقدر اصرار دارم؟ چون که ما نه تنها اخبار رو پوشش میدیم بلکه تحلیل هم میذاریم. یعنی شما با یه تیر دوتا نشون میدید، هم تحلیل تکنیکال رو میبینید، هم تحلیل فاندامنتال رو میبینید و به علاوه اینکه اخبار مهم پوشش داده میشه، نه اخبار بی اهمیت، اخبار مهم پوشش داده میشه و شما میتونید تحلیلاشون رو ببینید. یعنی حالا شما یه اخبار رو دیدید نمیدونید چه تأثیری توی بازار میتونه داشته باشه، ما تحلیل میکنیم واسهتون. تحلیلامون هم اکثر مواقع درست هم میاد. بازار خب
قاعدتا 100% نیست. ما تمام تلاشمون رو میکنیم که بهترین نحو ممکن هم تکنیکالی هم فاندامنتال تحلیل رو واسه شما بذاریم. این بود خلاصه‌ای از اخبار بیت کوین و چارت تکنیکال بیت کوین. یه سر به دامیننسش هم بزنیم ببینیم خود دامیننس داره چیکار میکنه واسه ما. بیت کوین انقدر رفت چه حرکتی واسه ما زد. به این روند کلی نزولی بود که ما داشتیم. اینجا لولایی هم بود که من بهتون دادم. بعد از شکست اینجا من گفتم میتونه موقعیت خوب باشه. اومد برگشت خورد به 63 و دوباره به پایین داره حرکت میکنه. با صعود بیت دامیننس بیت هم صعودی شد و الان که بیت کوین وایساد دامیننسش هم نزولیه. همین الانش کلی از آلت کوین رفتن موقعیت‌های بهتری رو بهمون دادن. بعد از شکست همین باکسی که بهتون گفته بودم شما برید دنبال موقعیت روی آلت کوین باشید. همچنان برقراره. واسه لانگ هم من بهتون گفته بودم اینجاها بود. گفته بودم بعد از شکست اینجا دقیقاً اینجا رو پرقدرت هم شکست. اومد بهش پول بک هم زد. اینجا دیگه شما با موقعیت‌ها میگرفتید دیگه، متوجه میشدید. اینجا میرفتید پوزیشناتون رو روی خود بیت کوین باز میکردید. همچنان که من میگم آلت کوین بهتره. الانم همینطور. الانم به نظر من برم 5 دقیقه بخوام موقعیت بدم. بعد از اینجاها میتونه عالی باشه واسه لانگ و بعد از اینجا هم میتونه واسه شورت موقعیت خوبی باشه. اگه ریسکی میخواید کار کنید واسه شورت اینجاها، اگه نه میتونید وایسید. بهترین جاییه که میتونید نسبت بهش پوزیشنتون رو باز داشته باشید. دی ایکس وای بخوایم یه نگاه بندازیم اینجا من گفتم واسه شورت خب میتونه موقعیت خوبی باشه. نیومد هم حرکتی رو نزد متاسفانه واسه ما. لول بهتون داده بودم حتی لانگش هم نرفت. یعنی اینجا یه رنج واسه ما زد. وقت من دی ایکس وای دارم نگاه میکنم. یو اس تی دات دی من میگم چرا اینجوریه. اینجا یه باکس خیلی بزرگی خب ما داریم. قاعدتا نوسا اینجا زیادتره. من برم هفتگی این باکس رو بخوام واسهتون به 2 تا باکس تبدیلش کنم و کوچیک‌ترش کنم. یه دونه خب اینجا مهمه قاعدتا، ولی اینو من عوض میکنم مثلا به اینجا تغییرش میدم. میتونه بهتر باشه واسه ما. توی 4 ساعته نوسانا خب زیاد بوده، شادو زیاد بوده، نسبت کندل کم اینجا زیادتر شده نسبت کندل سبت، ولی ما همچنان به ریزشمون ادامه دادیم. اینجا این کف هفتگیمون بود، اینجا هم سقف هفتگیمون بود. سقف ماهیانمون چقدر جابجا شدن، سقف‌های پایین‌تر داره میزنه. خب اینا همه مثبت واسه ما. سقف و کف نزدیک هم هفتگی و ماهیانش. ما اومدیم شکستیم، یه پول بک زدیم. با گرفتن تایید میتونیم رو پایین حرکت داشته باشیم که بخوایم دنبال موقعیت باشیم. لول پیوت پوینت واسه شورت بهتون بدم. اینجا خودش یه لوله که رسیده. این لول پیوت پوینت نبوده، این یه لولی بوده که من قبلا بهتون داده بودم، گفته بودم میتونه برسه. چقدر دقیق اومده بهش برخورد کرده و رفته بالا. پس فعلا واسه ما اگر بخواد به پایین حرکت بکنه و ما سقف‌های بالاتری رو ببینیم روی چه آلت کوین ها، روی بیت کوین یا هر جای دیگه، میتونه موقعیت خوبی واسه ما رقم بزنه. اینجا لول پیوت پوینتیمونه. پس دقت داشته باشید. اگه شورت که اصلا دنبال موقعیت نباشید، من حالا شورت رو بهتون میدم ولی اصلا دنبال موقعیت شورت نباشید. یعنی من الان بیت کوینم بهتون موقعیت شورت دادم، همینجوری دادم هر کسی بخواد باز کنه، وگرنه یعنی آدم واقعا باید خیلی حماقت کنه که تو این روند صعودی بخواد موقعیت شورت یا باز کنه. اینجا هم میگم بعد از این لول، بعد از شکست همینجا میتونید دنبال موقعیت شورت باشید روی دامیننس تتر. و اینجا هم بخوام لانگ بهتون موقعیت بدم، اینجا هم میتونه خوب باشه. شورت هم بعد از همینجا میتونه خوب باشه. این بود تحلیل بیت کوین و تحلیل دامیننس. امیدوارم واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون اومد میتونید لایک کنید. اگه نظری انتقادی دارین توی کامنت میتونید واسه من بنویسید. اگه دوستان کوینی واسهتون بررسی کنم، اگه کوین مد نظرتون داره، اگه تعداد زیاد بود میتونم در قالب یه ویدیو، اگه تعدادش کمتر بود میتونم توی کانال تلگرامی واسهتون تحلیلشو بذارم. اگرم کلا تحلیل خوشتون اومد میتونید دیسلایک کنید. امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.